اگه میخوای قسمت‌های مختلف فرش رو کاملا یاد بگیری این ویدیو برات. خب این فرشمون سمتریه. بریم یه نمای کلی رو داشته باشیم به قسمت‌های ابتدایی و انتهایی که یه حالت نخ مانندی رو داره نگاه کنیم که بعضیاشون نخ میشه بعضیاشون ابریشم. به این قسمت‌ها ریشه یا چله فرش میگن که کلاً چله فرش سر تا سر میشه که از قسمت ابتدایی تا انتهایی هستش و از هر دو طرف بیرون زده. بعد از چله بعضی فرش‌ها یه حالت گلیم‌طوری رو دارن که این قسمت هم تو ابتدایی فرش هستش هم تو انتهاش که یه جلوه خاصی رو به فرش میده و از چله فرش محافظت میکنه. به این قسمت که بعد از چله هستش گلیم بافت میگن که محسوب فرش نمیشه و تو متراژ ازش متر نمیگیرن، از قسمت فرشی شروع میکنن متر بگیرن. مثلا این کارمون گلیم بافتش اینطوریه. این فرشمون که حالا از پشتش میبینین گلیم بافتش سیاهه. چرا؟ این نخ نازک چون مشکیه گلیم بافت رو یه حالت تیره تر داده. بعد از گلیم بافت قسمت های اینطوری راه مانندی رو ما میبینیم که کلا دور تا دورش رو گرفته. حالا اینا چی هن؟ به این قسمت ها کلا حاشیه میگن. نگاه کنین حالا چند نوع هستن، دوتاشون باریکه، دوتاشون خیلی باریکه، یکیش ضخیمه. حالا بریم سر جزئیاتش. به این قسمت های بیرونی میگن حاشیه بیرونی، به این قسمت های داخلی حاشیه درونی یا همون حاشیه داخلی و به این قسمت حاشیه اصلی میگن که معمولا اکثر فرش ها تراکم 40 و 40 به بالاها همونطور که میبینیم با تغییر زاویه برگ میزنه این قسمت ابریشم میشه. همینطور تو این فرش هم که میبینین تو این قسمت حاشیه‌اش کف حاشیه اصلی از ابریشمه، تو این حاشیه های کوچیک هم کلا روزگلای ابریشم به کار رفته شده. حالا علاوه بر حاشیه این بیرونی درونی که میگیم به این دوتا حاشیه کوچیکه حاشیه‌های فرعی هم میگن. حاشیه فرعی این دوتا کوچیکه میشه، این حاشیه وسطی حاشیه اصلیه. بعد از حاشیه مهمترین قسمت فرش لچکه. لچک به این قسمت‌های گوشه‌ای فرش بعد حاشیه گفته میشه که تو بعضی از فرش‌ها لچک با از حاشیه جدا شده، تو بعضی‌ها با حاشیه قاطی شده. همونطور که می‌بینین یه حالت پلکانی رو داره این فرشمون لچکش و این فرشمون لچکش یه حالت گلدونی رو داره که یه نمای زیبا، جذاب و ابریشمی رو به این فرشمون داده. بعد از این لچک خب میرسیم به متن کار. متن بعضی از فرش‌ها حالت نرمالی رو دارن که ملایمن، برای کسایی که عاشق فرش‌های طرح‌آرومی مناسبه. بعضیاشون متنشون شلوغه مثل این فرش یا این یکی که خیلی شلوغه متنش. حالا به این قسمت که لچک میگن به این قسمت متن میگن. خب متن رو هم یاد گرفتیم. میخوام مهمترین قسمت فرش رو براتون بگم. اونجاییه که اولین نگاه به اونجا هستش تو فرش. این گل وسطیه که تو بعضی از فرش‌ها اینطوری حالت کشیده‌شو داره مثل این کار. تو بعضی از فرش‌ها هم حالت دایره مانند داره مثل این کارمون. حالا به این قسمت فرش چی میگن؟ به قسمت وسطی ترنج میگن. البته قبل ترنج یه حالت گاب مانندی تو اول ترنج و آخر ترنج به کار رفته شده که بهش کلاله میگن. بعضی از حالا فرش فروش ها کتیبه هم میگن ولی معمولا ما خودمون کلاله میگیم. حالا همونطور که میبینین با تغییر زاویه رنگش فرق میکنه. چرا؟ چون کلا ترنج از ابریشمه. خب این قسمت هایی بود که باید شما یاد میگرفتین. حالا چند تا هم نکته هستش که اونا رو هم بگم و تموم بشه. این قسمتی رو که میبینین این قسمت کوچیک قبل حاشیه بیرونی یا همون قبل حاشیه فرعی، به این قسمت ها که دور تا دورش هستش لور میگن. معمولا این لور تو بعضی از فرشا مثل این کار حالت نرمال رو داره، تو بعضی از فرشا ضخیمه، تو بعضی از فرشا حتی لور خیلی نازکه، بستگی به بافندش داره. مثلا این کارمون لورش خیلی نازکه
البته این کار عیب نیستا، اون نشون میده که بافندمون لورشو خیلی کم کار کرده یا این کارمون لورش حالت نرمالی رو داره. مرسی که تا اینجا با هم بودی. هر سوالی در مورد قسمت‌های فرش داشتی ازم تو کامنت ها بپرس، همشون رو جواب میدم. لایک و بکوب. دمت گرم.